Salam everyone, Javed Kotwal at ALDC, Ilachirog Jodosei, Dostano. I'll get down to business because every second of this live is precious. And I know I and Sharifa Jan are going to get so many calls and questions and comments about this. Immigration is the topic of the day, and immigration lawyers are so sought after. I had to find her at the dinner. Sharifa Jan Abbasi, از فامیل بسیار محترم، خودش بسیار یک شخص محترم، همیشه کمک کرده با کمیونیتی و میکنه و تشکر از اینکه حاضر شد و با بعضی از سوالای ما جواب میده و کوشش میکنیم یگان سوال شما را هم بگیریم. شریفه جان خوش آمدین. جاوید جان و بیننده محترم که پروگرام امروز میشو میبینن، سلام و احترامات به همتون عرض میکنم. تشکر از این اپورتونیتی هم که به ما دادین. شریفه جان خودم معرفی کنین. شریفه عباسی هستم، اینجا ایمیگریشن لایر، وکیل مهاجرین به ولایت ویرجینیا، واشنگتن دی سی. اوکی. یگان جا اگه بسیار سر فشار می و رقم میکنی فارسی خیر از انگلیسی گپ زدن میتونی. Okay, thank you for the permission. ما بیزم گپ میذارم انگلیسی، but thank you for the permission. ما فکر میکنم برعکسش، ما فکر فارسی ما بسیار خوب است، نیست؟ بسیار خوب است، ولی پارودی را فارسی چی میگه؟ آدم دیگه بسیار مشکل میشه یعنی. اون رو میتونی باز خودت هم کاری کنی با کسا. I'm just teasing you. دوستا سوالای خود بنویسین، ما میکنم سوالای خود. اول مسئله humanitarian parole چی است؟ آیا یک ویزا است؟ آیا یک استیتس است؟ چی است؟ humanitarian parole میخوایم این موضوع رو روشن بسازم. ویزا نیست. humanitarian parole صرف یک راه هست که میتونی به امریکا داخل شوی یا ادمیشن بگیری به داخل امریکا. فقط advance permission است یا اجازه است که داخل شوی. It just gives you a way to enter the country, to be admitted into the country. So فقط یک مثل که گفتم اجازه میده که داخل کشور امریکا شوی. کدام permanent status باید نمیده. یک راه هست که داخل شوی. باز بعد از او اگر کسی که شخصی که به او طریق داخل میشه، اگر میخوای که اینجا کدام استاتس پرمننت بگیره، باز یک راه مختلف باید به خود انتخاب کنه. چقدر وقت برای از میده؟ معمولا 1 سال میته. با دور وقتی که اپلیکیشن امکان پوری میکنی خودت، ما اپلیکیشن ها رو که فایل کردیم گفتیم که ما بعد 2 سال میخوایم که دوریشن ازی باشه. So it really depends. یک چیزی هست که خود هم افسر که اپلیکیشن اپروو میکنه و خودش امور انتخاب میکنه که 1 سال یا 2 سال میته. باز بعد از اینکه داخل شدی به او میتونی که اکستند کنیش. چند بار رو اکستند کرده میتونه؟ There's no limit on it. خب But usually کسایی که میخوای که یک permanent status سی کنه، مثلا پناهندگی سیاسی، پیش از اینکه 1 سالش پره شود اینجا باید پناهندگی خود تقاضا کنه. So usually you extend only like once or less than one, not even actually. و توصیه خود چیست؟ کسی که با پرول اینجا بیاید باید as soon as possible هر چقدر زود که میشه استیتس خود تبدیل کنه یا صبر کنه یا کدام استیتس خوبتر است؟ asylum is the only option. Do we have اگر کسی سایبی دارن میتونن که او را دوباره زنده بسازن؟ So yeah, asylum is not the only option. بعضی وقت asylum یگانه آپشنی میباشه. از خاطر ما گفتم که بعضی کسا که از این طریق داخل میشن باز این پناهندگی سیاسی تقاضا میکنن. اگر مثلا کسی رو داری اینجا، خانومت هست اینجا، شوهرت یا مادر پدرت یا کسی سایبی داری که در جریان هست، میتونی که immediate relative petition I-485 green card application to adjustment of status با داخل امریکا فایل کنی و SIV رو مگر قبول باشه باز میتونی که گرین کارت اپلیکیشن تا از داخل امریکا فایل کنی. متا میخواستم که میره بازم روشن بسازم که humanitarian parole فقط یک راه هست، یک چنل هست که داخل شوی. باز بعد از او باید راه های مختلف انتخاب کنی که permanent status به خود انتخاب کنی. اوکی. به سر اموایی که اینجا آمدن و یا در راستن سر از صحبت میکنیم، باز میریم با مردم هایی که هنوز هم در افغانستان هست. درست؟ اینجا مردمایی که با humanitarian parole تاپا شده زده شده as of today public benefits باید داده میشه یا نمیشه؟ So میخواستم جان میخوایم یک موضوع را بازم میخوایم که clarify کنم یا روشن بسازم که humanitarian parole یا parole 2 قسم است. این کسایی که از طریق evacuation process آمدن، Department of Defense که اینا رو آورده، اینا رو DOD Department of Defense parole میکنن. ای گایدنس که کلیگش آمده
راجع به این پرول است به این پرولیایی است these parolees that are coming under the DOD program that's a different program than the one that we are doing for the people که در داخل افغانستان هنوز است که ما humanitarian parole از طریق USCIS فایل میکنیم so that's different there's two departments of the government مختلف هستن فرقشون چی است؟ خب فرق the DOD parole است که همون guidance the memo that came out the public benefits all of that has to relate to that USCIS اونقدر زیاد ما گایدنسش نداریم یک چیزی هست که میشه یعنی شاید امکان داره که تغییرات بیایه بهش منتها DOD پرول کسایی که از اون طریق آمده میکلش از این evacuation process از در بیسا که هسته اینا وقتی که با اجازه کار یا با work authorization اپلای میکنن از بیس اونجا ما تشویق میکنیم اینا رو که در بیس بشنن چون همو اجازه کارشان و اونجا یک expedited program دارن که از اون طریق همو work authorization شان expedite میشه کسایی که از طریق humanitarian parole از طریق USCIS میاد که ما حال فعلا کسایی که در داخل افغانستان از فایل میکنیم اونا یک دفعه که آمدن اینجا باز ما بر از اونا ورک پرمیت میتونیم فایل کنیم منتها کدام اکسپدایتد پروسس آل فعلا به جای نیست منتها باز ما میتونیم کوشش کنیم که را اکسپدایت کنیم درست یک نفر یک سوال کرده فکر میکنم جوابش ما هم دارم خوب از بر او میگه can a green card holder apply for parole it's the other way around because green card is ضرورت با آمدن به اینجا نداره so یعنی خودم پارول یک استپ است که به اساس از شما استیتس برای خود جور کرده میتونید و بالاخره گرین کارت گرفته میتونید سیتیزنشپ گرفته میتونید یک کسی پرسان کردم میگه on humanitarian parole what are the requirements and who are eligible for this assistance and what documents need to be submitted that's a lot of questions so I'm going to just answer very briefly the good thing with humanitarian parole is که یک option هست که everybody is basically qualified for it that's why اگه شما برای یک وکیل زنگ میزنین یک آپشنی هست که همیشه برای هر کس ما این نظر میتیم that everybody is pretty much eligible for it you just have to show urgent humanitarian need that like you just have to show that you have an urgent humanitarian need for this که حال واضح است سیچویشن افغانستان بسیار یک سیچویشن خراب است منتها من میخوایم یک چیز به بننده و برای هموطنان ما میره بگم که اپلیکیشنی که ما فایل میکنیم بر وجودی که یک آنه رای ماست یا یگانه آپشن ما است بهترین آپشن ما نیست منتها یگانه آپشن ما است بازیات کسا که در افغانستان فعلا هست we have to be mindful that ad application که ما فایل میکنیم does not mean که کلش اپروو میشه برعکسش چانس هست که زیاد از یا قبول نشه اپرووال ما نگیریم با زیاد از یا چون even just you know logically or like reasonably speaking اینا نمیتونن که بس افغانستان رو بکشن از اینجا و امیال ما میفهم که کسی که پروگرام میبینن و زیاد افغانا که اینجا همگی با فامولای خود فایل میکنن so این کیسه که ما فایل میکنیم ما خودم شخصا نمیخوایم که یک امید دروغی به مردم بتون بگم یک چیزی است که 100% کار میته و یک چیزی است که چانسی اپرووالش 100% است نخیر چانسی اپرووالش ما هیچ نمیتونیم که اطمینان داده بتونیم there's no guarantee at all and there's actually a good chance that it might not get accepted and there's also several steps involved so at any step there's a chance that something could go wrong and you know it might not work so just keep that in mind با پرول خود ضرورت نیست که باید امرای آمریکا کار کرده باشه anybody who can breathe can apply for parole but there's no guarantee they will be approved right exactly no requirement این حاله مردمی که برای مردم افغانستان پرول humanitarian پرول پر میکنن باید اینجا یک نفر سپانسر باشه که برش پر کنه یا بدون از او هم کسی که در افغانستان هم از پر کرده میتونه یک اپلیکیشن برای فاینانشال سپانسر کار داره فاینانشال سپانسر کسی هست که یه سیتیزن باشه یا گرین کارت و خودش فرم مختلف داره که در فرم I-134 هست و فاینانشال سپانسر باید اویدنس و داکیومنت های خود چیزا روان کنه که اینکم خود ثبوت کنه و اینکم از او هم باید نشان بدیم و اگر او شخص اینجا خودش خانواده داشته باشه دیپندنس داشته باشه اینکمش بسیار مهم است چون باز او باید نشان بده که the income is above the poverty guideline و میتونه که هم خانواده خود سپورت کنه و او کسی رو و او خانواده رو که سپانسر میکنه. شد مسئله اینکم گفتید بعضی دوستا میگن چه قسم ما ویور پر کرده میتونیم طریقایش چی است خوبیا و بدی ویور چی است آیا ویور سلو داون میکنه اپلیکیشن شما ریکمند میکنید مردم چیز کنه بخاطر که بسیار پول زیاد هم داره $575 بخالم یکی از دیگه پیسام داره درباره ویور چی میگین شما
waiver اونجا هست با کسای I mean it's obviously there for the people that can't afford the fee but ما personally شخصا recommend نمیکنم که waiver for you to act as someone's financial sponsor and then also file the waiver. It's not recommended. At least I don't recommend it. Other lawyers may have a different approach to it. I don't recommend it because from my experience it has slowed down the process and it can also result in a denial. How long does it take for an I-130 beneficiary to get here? How long does it take you for the process? So it depends on what step the I-130 is at. Normally, before this humanitarian crisis, it took between 6 to 9 months to get the initial I-130 petition approved here, and then it goes to the NVC, and for consular processing, which adds several more months to the process. And with COVID, all of that has caused a major backlog with any process that requires consular processing. Right now, what I'm telling a lot of my Afghan clients is, if you do have a way to file an I-130 petition, file it. Take advantage of this mess that we're in, because they are actually expediting the Afghan cases, especially with any pending cases with USCIS, especially with I-130s. They are expediting those and approving those on an expedited basis. They have actually done that for a couple of my cases. We were able to get them expedited and get them approved within a couple of weeks. Parole از شما کنم کلاینتون اپروف شده؟ Parole فعلا ما pending داریم approve نشده. Okay. I'm speaking about the I-130, which is completely different. Sure. کسانی که پروسسشان در بیس‌های نظامی تکمیل شود، وقتی بیرون از بیس بروند چه قسم به گرین کارت اپلای کرده میتونند؟ ما ریکامندیشن هست که در بیس هم یا لاستن با اونجا آفیسرها هست در بیس که اونا میتونن صحبت کنن. ما نمیفهمم فعلا حالی که در بیس اونا چه قسم پروسس پیش میبره، ادوایس میتن با راههای مختلف. فعلا there's a bill in Congress where they're trying to get refugee status to all these people. It is a pending bill. So if that works out, that's great. If it doesn't, then هزار کیس مختلف هست. یگان کسا immediate relative petition می داشته باشه. شاید هم بازم اگر کسی کدام رای دیگه نباش، asylum یا پناهندگی سیاسی یک راهی هست که اینا میتونن permanent status اینجا با خود بگیرن. یک نفر گفته که در بیسا رفتار از اون مردم میگه زشت است، مردم امروز گپ زدن نمیتونه. Okay, how about someone who has a case pending in immigration? What kind of case? That's such a general question that I don't know. I'll speak on my behalf. ما مادر و پدرم immigration case برشان انداخته بودم 4 روز پیش از اینکه سقوط کنه دولت. So you have I-130 pending. So they are eligible for evacuation actually مگر نتونستن که بیان. دیگه ناله منتظر ویزای خود باید باشیم و باز ببینیم چون سفارت در افغانستان است یا سفارت دیگه مملکت So کسایی که کیس داشتن در افغانستان، ما خودم شخصا چند کلاینت ما از افغانستان همه تو موضوع، ما حتی کلاینت های ما داشتیم که آماده بود کیسشان به اینترویو، فقط منتظر اینترویو بودیم و حتی 2 دانش اینترویو اسکیجول کردم. The interview got rescheduled. So every case that was pending in Afghanistan، بعضی کسام که پروگرام میبینن از NVC باید ایمیل میگرفتن که NVC براتون گفته سفارت در کابل نیست. You have an invoice number if your case is at the NVC, but after this whole evacuation we received emails for all of our clients with pending cases at the NVC. اونا گفتن که ما میتونیم کیستون رو ترانسفر کنیم به third country. If you want to transfer your case, follow this link and send your case there. So فعلا that's the course of action for cases like that. Okay. What's the criteria for the parole? Generally, you need to be in danger. You want to come just here. have to show, you have to show urgent humanitarian need, which the situation in Afghanistan warrants that right now. But what I do tell people that I speak to is that you have to submit evidence that makes your case stand out from other cases. Everybody's life is in danger now. The Taliban is after a lot of people, everybody in Afghanistan. So realistically speaking, they're not going to approve every single application that they get. You have to submit evidence that's going to make your case stand out from other cases. شاید 30 میلیون نفوس افغانستان 25 میلیونش بخوای امریکا بیه. So اینا مجبور هستن که نه آسانش بسازه که هر کس بیه و نه سختش بسازه که هیچ کس نبیه. درست در این مابین you have to just exactly yeah. میگه طفل سیتیزن امریکا یک ماه میشه در افغانستان تولد شده و حال در امریکا آمده. از همین پروسه اون طفل میتونه که پاسپورت امریکایی اپلای کنه یا گرین کارت. Citizen هستی? Yeah, why not? But if you're a citizen. Yeah, that's the situation. How much income is needed for
That's a very specific question. Depends on the size of the household, depends on how many people, dependents you have, how many people you're sponsoring. So we can't. The federal poverty guideline Yeah. چقدر باید باشه 80% از باشه 120. 120% federal But, poverty yeah. guideline 2021 پیدا کنید. Afghan nationals currently living outside Afghanistan, are they eligible for humanitarian parole? Anyone's eligible for it. You just have to show that urgent humanitarian. I think like an urgent humanitarian need. I think if you are settled in another country, a third country, that does make your case weaker because your life is not really in danger. So. Yeah. If a U.S. citizen has already petitioned for siblings on I-130 and it has been approved, do you recommend they should apply for humanitarian parole or wait? You can apply for humanitarian parole. Doesn't stop you from doing it. Okay. لطفاً با زبان فارسی صحبت کنین کسانی که آمدن چون انگلیسی نمیدونن میبخشید معذرت میخوایم کوشش میکنم. کسانی که HR ریکامندیشن لتر داره کابل اونا باید چی کنن؟ مسئله SIV است دیگه. Yeah. So just I mean mostly as if you're agaba SIV eligible apply for SIV. It's a better option than the P1 P2 for you. میگه اونایی که I-130 شان اپروف شده مگر یا الله پرول خود اینجا رساندن و چی کنن؟ اگر immediate relative petition هست مثلا اگر یک شوهر هست برای خانم اپلای کرده and you're eligible که با گرین کارت فایل با گرین کارت اپلای کنی از داخل آمریکا میتونی که با گرین کارت adjustment of status با داخل آمریکا اپلای کنی but recommend میکنم که to see a lawyer. Don't do it on your own. اگر کسی پاسپورت نداشته باشه بازم میتونه که برای humanitarian parole اپلای کنه؟ Actually یک مشکل است که زیاد کسا که بر ما زنگ میزنه جان یک مشکل است که زیاد افغان‌ها فعلا همین مشکلات داره چون بعضی کسا که به افغانستان بودن پاسپورت خود یا به سفارت آمریکا داده بودن یا در وزارت خارجه و اونا پاسپورتایشون گرفتن یا پاسپورتایشون destroy شده فعلا. So یک مشکلی است very very common struggle that a lot of people have و برای humanitarian parole پاسپورت ضروری نیست. ما میتونیم که بدون پاسپورت با humanitarian parole اپلای کنیم. منتها مشکل در این میاد که اگر با humanitarian parole ضرورت داری که به کشور سوم بری و به کشور سوم اگر شما ویزا ضرورت دارین من نمیفهم که شخص بدون پاسپورت با کس ویزا میتونن بدن. مشابه یک سوال است یک کسی که میگه سایوی که spending داره و در پرول آمده باید چی کنه؟ You want to go through the IOM خودش پروگرام داره. If you have come, it depends on where your SIV case is. ببخشید از طریق IOM make sure که از طریق IOM پیش برین و این نظر که با کیس SIV تون در کجا رسیده فعلا اگر قبول شده ویزیش گرفتین IOM چی میکنه؟ IOM کمک میکنه کدام از یا ریسلمنت برشان بازم ریسلمنت ایجنسیز و پرو بونو ایمیگریشن لویرز و چیزا کمک میکنن. سو این جواب از این سوال است دیپندز که کیس در کجا است و اگر آماده است که مثلا I-45 اپلیکیشن خانپیش از داخل از اینجا میشه که بعضی نفرها امی کسایی که به سیوی آمده بودن اینجا پیش از ایواکویشن همون چند نفره که ارده بودن اونا رو ما 485 اپلیکیشن شو از داخل بیس فعال کردیم برشون. خب فیس 575 برای پرولی برای اطفال هم است یا برای بالغین است؟ برای هر کس یا هر شخص مختلف اپلیکیشن هر کس مختلف اپلیکیشن از خود جدا اپلیکیشن ضرورت داره که فعال کنه. اینطور نیست که برای یک خانواده یک اپلیکیشن. مثال اویدنس چی است که با پرول آدم او بسیار چیز است. جنرال کوشن است که از هر کس فرق میکنه. معمولا باید نشان بده که humanitarian need داری که بیای اینجا. For how much time do parolees receive benefits and what do benefits include? So when you come in, like I said, the program with the DoD parole is different than the program for the USCIS parole. USCIS coming in the USCIS program, we're not very clear on the benefits that you get when you come on there. Things are ever changing. So it's as of now, as far as I can tell, we've been discussing this. There is a bill by Rashida Tlaib, which really surprises me in Congress right now. If that passes, things are going to change dramatically. Yeah, so it's a very fluid situation. But as of now, the funding that, let's say, the DV resettlement agencies have got is just for 90 days. So 90 days of housing, some pocket money, household supplies, employment services, blah, blah, blah. Yeah, but so far, there's no public benefits like food stamps, Medicaid, and cash assistance for them because they don't have status, technically. Magar,
employment authorization همگی میگیرن میتونن بگیرن درست؟ یا employment authorization خب کسایی که در بیس از اونا در بیس برشان on expedited basis اپلای میکنن با کسایی که از طریق USCIS پرول میان باز وقتی که داخل شده ما میتونیم که اپلیکیشن براتون فایل کنیم. I don't know if you have the answer for this one. کسایی که در طیاره آمریکا آمدن آواز است که 5 ماه بعد تکتا از باید پس بپردازه مثل IOM. I don't think that's true, right? امو تو I think امو چیزا میگه وقتی که repatriation form خانوپری کردی امو تو یک چیز بود که وقتی one of the things is that you have to pay or maybe you have to show that you have this much money. I don't know. I don't know realistically که پیسه رو میگیرن یا چه قسم. ما خودم کدوم چیز نشنیدم. Okay. Can you please shed some light on the U.S. Families Reunification Program? What is the difference between HP and FRP? Humanitarian parole and Family Reunification Program. That's the P1P2 I think they're talking about. Mega, can a green card holder apply for their siblings? Yeah, humanitarian parole maybe, but nothing parole, immigration related. Yeah. Okay. Does she have an office? I do, yeah. So you can contact me at my office. We're located in Tysons, the HMA law firm. Best way to contact me is at my office, 703-964-0245. Again, that's 703-964-0245, HMA law firm. Okay. I submitted supporting evidence in July. The NVC said they will respond in 2 months, but you're taking more than 2 months now. What should I do now? I don't even know what your case is, so that would help to get some, specifications on the exact kind of petition that you have filed. I'm not sure if you have an attorney on the case or not, but just keep following up is all I can suggest based on the information that you've given me so far. So, अक्सर मर्दों परेशान में करना कि साइवी केस pending as या immigration case pending as parole. طبعا خنا داره که ام پرول آدم اپلای کنه ام زمان کلش کنه که پیش آمد خوش آمد کنه نه یا تو خوبی پرولی است که کدام چیز دیگه که پروسس دیگه که جریان داره یا تاثیر نداره سرش تا مخصوصا تاثیر بد نداره سو اگر اون کیسای دیگه رو داره که یک ذره وقت زیادتر میگیره اگر میخوای که اگرای زودتر انتخاب کنی humanitarian parole میتونی که از اون طریق هم پیش ببری که کارایتون. What about the SIV applicants whose visas were issued but not stamped due to the situation? The SSN has already mailed but they came through parole. SSN? Social Security? I don't know what SSN is. Social Security, but I don't know. Applying for parole while having not approved petition with the USCIS. I don't know. It's not a complete question. Is there a limit for how many people you can sponsor on humanitarian parole? The only limit is your income. So if you'll remember what I said about the income. Can you do it for several families concurrently? Yeah. But then if 2 of them gets interviewed, then no. So you want to make sure that that your income is مهم است که income شما در outset دمی اول شروع پروسس اینکم شما کافی باشه به تعداد نفرایی که اسپانسر میکنین یا به خانواده که اسپانسر میکنین اینکم دمو beginning of the process یا در شروع پروسس کافی باشه یه کدام لیمیت نیست منتها نظر به اینکم است. میگم زیاد ناموار عمل دم evacuation لیست انداخته بودن با شمول والدین ما مگر نامدن evacuation پروسس جاری است یا خلاص شده؟ فکر به نظر من اگر کدام راه دیگه باشه که اونا رو بیارن و evacuation list جایی که من خبر دارم اونا چیز کرده فعلا نمیتونن so اگر کدام راه دیگه هست او راه دیگه رو پیش ببرن. خب بسیار خوب. My sister-in-law's case was approved. My mother-in-law applied for her. However, since the U.S. embassy has closed, what should we do now? این بسیار مشکل کلان است. نیمی فامیل اینجا آمده، نیمی در جرمنی است. نیم در افغانستان آمده، نیم آمده. نیمیش سایویس. میفهمم مشکل است که کل همگی افغانا دارن. و زیاد خانواده هم تو جدا شده. چون کیسایشون هم تو I think the stage های مختلف مونده در پروسس. Depends. بازم این نظر به ایست که کیسون در کجا هست. اگر کیسون آمده بود به انترویو یک نوتیس یک ایمیل باید از NBC بگیم که میگه کیسون ترانس فعلا در کابل سفارت نیست کنسولی نیست اگر کدام کیس داشتین که پندینگ بوده یا در جریان بوده باید کیسون در third country ترانسفر کنن و شخصی که کیسشون در پندینگ است اونا باید در third country یا در کشور همسایه باید برن. Sabaon Yunus Mega, even a software reader would not be able to save your number. You can replay this and then write it down. I'll write it down for you. I'm sorry. Funny, you're funny, whoever you are. Where are you now, Samadi Fazli Mega?
Where am I now? آره در مسجد دار نور است لطفا نبیاین میری مسجد ما کمی Yeah, we're not going to be here for long. کسانی که از بیس با پرمیت اپلای میکنن بعد از چند روز پرمیتشون میاد مورد من جا بدرتون دادن نمیتونم. all I know is که من میفهم که از کسایی که از دو طریق اپلای میکنن کیسایشان on an expedited basis پروسس میکنن و از کسای آفیسرهایی هست از USCIS که اونجا کیسا رو پروسس میکنن. می کسانی که در افغانستان عاید ندارن نه پول دار چطور کنن خود نه هدف ما هدفش از فیس است که او فیس چه قسم میده دیگه مفت دیگه هر چیز مفت میده. Yeah, I mean کسایی که اینجا میشناسید اونا رو reach out to them. Can a student apply for parole or asylum? Which one is better? Where is the student? Here in the US. So if you're already here, you don't need to apply for parole. Like asylum would be That's the an option for you. Yeah. to Yeah. So if you اگر با داخل امریکا سی پرول بعد فایده نمیکنه برات یا کارت نمیاد. So یک راه دیگه باید انتخاب کنی که با گرین کارت برات بده. کسی که سیتیزن امریکا چطور میتونه برای خواهر و برادر خود اپلای کنه؟ I-130. مگر او بسیار وقت میگیره. Yeah. خب I-130 and then that عین وقت میتونی humanitarian program برشون اپلای کنی. Someone who applied for SIV a few days ago, before they got evacuated, what should they do now? ادامه بدن کیس SIV خود از طریق IOM و از طریق کیس SIV تون همین ادامه دادن میتونین. ضرور نیست که او را که رد زیر اعلام کنن. بعد او یک چیزی هست که وقت میگیره، زود نمیشه. پروسسش ما نمیتونیم که زود قدر زیاد اکسپدایت کنیم. به کدام چیز نامده که قانون که بگه زود اکسپدایت کنن. منتها در این وقت میتونی که از طریق humanitarian parole پیش برن. خب یعنی humanitarian parole ایش با استاتس شما ارتباط نداره که شما چی میگید، فقط از افغانستان شما رو میگیره اینجا میاد موقتا به خاطر اینکه زندگیتون خطر از اینا میگه بگو چی میگی، برو با قاضی ایمیگریشن کیس دا بگو که اگر اسایلم میخوای اسایلم بگی، اگر اسایلم که ضرور ادامه بده. درست؟ exactly. دقیقاً. نه خیر هدف از فیس نبودن جاوید جان. کسانی که در افغانستان از چطور کنن که عاید ندارن مانند پول خصب امیر خو گفتیم. If you are under 18, you came without any visa, I want to sponsor him. Okay, that's a different story. Can two persons apply without any visas? Sorry. Can سوالات زیاد شد میبخشین. چی شد؟ mix up شد. Is it a good idea to apply for a fee waiver? I don't recommend it. اگر ضرورت ندارین به نظر من یا از تجربه من پروسس یک ذره طولانی میکنه and امکان داره که deny شده کیستان از. How can you put pressure on the State Department to resume commercial flights in Afghanistan? Advocate, reach out to your congressman, everything that you can do. Register to vote if you're a US citizen. دان ما پاره شد که برتان 9 سال برتان میگیم که برای خدا برین راجستر کن خدا ووت بدین سهم بگیرین برین یک نفر در کنگرس مقرر کنین. عمل رشید طلیاب که بسیار سرش حساب ما خراب است، حداقل که یک انسانیت کرده که یک بیل بسیار خوب معرفی کرد، اگه این پاس شد ساعت کلگی ما تیر میشه. صرف به خاطر اینکه یک مسلمان یک عراقی آمده و در کنگرس خود رسانده و مسلمان‌ها و دیگرها او را سپورت کردن. ما الا بیشینیم یک پای یکی دیگر را میزنیم که و تعداد افغانان نام خدا در نوردن ورجینیا قضیات است که we should have a big strong lobbying power. چند اعضای کنگرس میتونیم که با کنگرس روان کنیم بخیر. امروز وعده کنین که در این فصل بخیر اون کارا میکنیم. The application fee is per family or per individual? Per individual. Which embassy consulate shall we select on the I-130 parolee? I cannot advise you on that. یک چیزی هست که نظر به اون شخصی که در افغانستان است هر راه یا هر مملکت برشان آسان‌تر است که داخلشان به اون مملکت امو کانسولت خود از اونها انتخاب کنن. چون ما جان ما خودت از ریسکای خبر نداریم like on the ground risk we can't really assess that. شخصی که به خود کابل است از داخل افغانستان اونها خودشان راه رو برای خود انتخاب کنن که کجا بهتر است برشان. Is it better to apply for a humanitarian parole online or on paper? We usually prepare the package and mail it in because you need to send passport photos. recommend میکنید که از طریق لایر بکنن اضافه مصرف کنن یا خودشون کنن؟ اما فرم I-131 که با humanitarian parole استفاده میشه با این سیچویشن اتو جور نشده و فرمش یک ذره complicated است و اطمینان دارم کسایی که کوشش کرده که فرم خانه پری کرده you've run into roadblocks یک ذره confusing است. سو از خاطر مهم است که اگر میتونین خوبتر است که از طریق وکیل پیش برن. آیا دو نفر میتونن با یک فامیل اپلای کنن؟
هدف شما میشه 2 نفر با 1 نفر چیز کنه، یعنی دو اپلیکیشن شما که باش شانسش زیاد I میکنه. mean, still it's one applicant, so I don't know. دیگه کسا یک نفر پیدا نمیتونه این شخص خوشبخت. فیسای typical فیسای immigration attorney چی است که یک پرول؟ That's a very, I mean, that's a difficult question. من نمیتونم که جواب بدم براتون چون فیسای هر کس فرق میکنه. دفتر ما we usually charge hourly. I have an hourly retainer for this because ما نمیفهمیم چقدر ضرورت داشت به I کار. didn't have good income last year. This year I have good income. Can I apply for somebody based on my current income, not my last year's taxes? You have to there's certain documentation that you need to submit for that. Okay, yeah. They said they will check for taxes and bank statement. بخلم 5 سال میخواد. Pay stubs, yeah. Okay. I don't know, John. I'll try to see if I could download this and then save it. مگر اگر سوال دیگه دارین کوشش میکنم شریف جان وقتم نداره که رو جواب بده یا من پرسان میکنم خصوصی در غیر از برین از دفترش به دفترش زنگ بزن نمرهش براتون اونجا سیو میکنم رو آدرس براتون میتم ان شاء الله که درست میشه. یک سوال از ما کرده مسعود نوری میگه مسئله اواکویشن ما از حارس جان از DHS شنیدم که کانگرس مندیت کرده که تا 12 ماه آینده میتونیم که 2000 نفر مای بکشیم evacuate کنیم مگر طبعا situation on the ground درست نیست و it could change so we don't know. How much income should we talk about it, who's eligible? فکر میکنم سوالا را couple can apply in one or have individual apply. خب individual باید کنیم درست زن و شوی هستن پرول برش اپلای میکنیم. Yeah, so each individual needs their own application. Doesn't matter که couple هستن یا نه. Okay. دوستا P1 و P2 ما قصداً زیاد جواب ندادیم و بسیار مغلق‌تر است. درباره از او باز انشالله باز صحبت می‌کنیم. یک وقت دیگه می‌خواستم humanitarian parole فوکس کردیم. امید که سوالاتون جواب شده باشه. دوستان عزیز احترام نکنین که متهر چیز در پتنوس بخواین با ما زنگ میزنن میگه اینال همین لینک فرمارم روی بوره روان کنم اینال میگیریش قسم پر کنم خاله خود ما مجبور راهنمایی براتون میکنیم شما باید برین و یا کمک زحمت بخواید USCIS فکر میکنم وبسایتش بسیار بصراحت وبسایت داره. یک وبسایت دیگه هم هست با Afghan Diaspora Hub و یک وبسایت بسیار خوب است، ریسورس های بسیار خوب داره. من هر کسی که با ما زنگ میزنه بعد اونجا ریدایرکت میکنم ایشانا. حتی اونا تمپلیت دارن که با چه قسم پکیج تا میتونی تیار کنی. cover letter they have sample cover letters و حتی ارگانیزیشن ها داره که کمک میکنه که فایلینگ فیز و اونم برام روان کنین لینک شکل در بالا براتون بعضی ریسورس ها اسمشان است شریفا جان شماره تلفن آدرس و از این وبسایتی که گفتن اونم براتون چیز می‌دیم از USCIS هم صفحه مخصوص افغان هیومانیتریان پرول که اونم براتون میندازیم. و یک ویدیو دیگه هم هست با ترینینگ پرول هیومانیتریان پرول اونم براتون میمونیم لینک شما روان میکنم. همون که یک نیم ساعت تصور میگین بخیر در گروه انداخته بودیم. اونم بویا. وایدا or something group. بخیر برای شیر کردیم. بارسو تشکر بسیار زیاد. خواهش میکنم. تشکر از شما. امیدوار هستم که سوالای شما را جواب داده تونستم. بازم اگه شما همکاری کار داشتین با اپلیکیشن تون لطفاً با دفتر ما با تماس کنید. تشکر. شبتان خوش. شبتان خوش دوستانو. چی لگنداز سوالون تقریبا مشابه دي څومره وخت اخلي هغه نو کیس بای کیس هیڅ څوک د دې پیش بینی نشي کولای چې هفته وخت